تو دهه 90 میلادی کارگردانی بود به نام جیمز کامرون که همیشه منتظر فیلم بعدیش بودن. بعد ساختن یه ورژن عالی تو فرانچایز ایلین، ترمیناتور رو با آرنولد ساخت و بعد اینکه تایتانیکش اومد به درجه لژندی رسید. 11 تا نامزدی اسکار به پرفروش‌ترین فیلم تاریخ سینما تا اون موقع. تا الان هیچ فیلمی نتونسته موفقیتی مثل تایتانیک کسب کنه. از نظر فروش مثل برباد رفته بود، از نظر اسکار مثل بن‌هور. اورگازم هالیوود آخر قرن 20 بود. قرن 20 با این بس. امروز جدیدترین فیلم این کارگردان اواتار فایر آتش و خاکستر رو بررسی میکنیم. قبل شروع باید بگم همچنان دسترسی به اینترنت آزاد روی مردم ایران بسته است، ولی میدونم که روز اینترنت باز میشه و میتونید این ویدیوها رو ببینید. درود میفرستم به روح پاک تمام جاویدنامه‌های راه آزادی ایران که لحظه ای نمیشه یادشون تو ذهن ما نباشه. و همونطور که گفتم تایتانیک و سال 1997 آخرین باری بود که جیمز کامرون رو در حال کار کردن روی پروژه غیر اواتار دیدیم. یعنی این آدم 29 ساله داره روی یه پروژه و فیلم‌های اواتار کار میکنه. من هیچ کارگردان یا بازیگر دیگه‌ای سراغ ندارم که نزدیک 30 سال فقط روی یه پروژه کار کنه. و الان اواتار 3 یه مگا فیلم بلاکباستری هالیوودی محض به سبک دوتا فیلم قبلی تو تعطیلات کریسمسی اکران شد. داستان فیلم مثل همیشه درگیری بین آدمای بومی پاندورا به علاوه جک سالی با آدمای عادی زمینیه که این دفعه قبیله خاکستر یا اش پیپل رو به عنوان ویلنای جدید کنار خودشون دارن. در این حال گوارید شرور همیشگی برگشته تا جک سالی رو دستگیر کنه. دراماهای کوچیک‌تر دیگه هر کدوم از بچه‌ها که ادامه داره و داستانو جلو میبرن. بدون اینکه وقتتون رو تلف کنم، کلیت و نظر عمومیم در مورد این فیلمو میگم. صرفا جلوه‌های ویژه و سه‌بعدیش بهتر شده، ولی داستان تکراریه مثل فیلم قبلی. انگار دیدی یه بار دیگه. دیدن اواتارهای جیمز کامرون تو سینما برای خودش تجربه جداست که هیچ چیز دیگه‌ای مثلش نیست. یه رایده. جیمز کامرون تنها کسیه که داره مکسیموم منتهای چیزی که تو جلوه‌های ویژه ممکنه رو بهمون نشون میده. سه‌بعدی این فیلم بهترین سه‌بعدی که تو تاریخ بشریت تولید شده. موشن کپچر این فیلم بهترین موشن کپچری که تا حالا گرفته شده. مثل دوتا فیلم قبلی تو زمان خودشون این فیلم از لحاظ دیداری و بصری تاپه. تا حد دیده نشده‌ای با کیفیت و کریسپ، رزولوشن خیلی بالایی داره. المانایی که طراحی کردن فوق‌العاده‌ان و دیدنشون تو سینما سرکننده است. سه‌بعدی فیلم قبلی عالی بود، ولی این بهتره. فکر کنم فقط خود جیمز کامرون میتونه علاوه تکنیکال توضیح بده که چه پیشرفتایی کرده، ولی قشنگ میاد تو صورتت. المانای دیگه هم تو فضای سینما مثل گرده‌های آتیش، گیاه داره اونور میخوره تو صورتت، اسلحه اومده جلو، کاراکتر اونوره. و معمولا تو سه‌بعدی وقتی یه مقدار سه‌بعدی میشد کیفیت یه مقدار میومد پایین‌تر. این دفعه کیفیت توی مکسیمومشه و سه‌بعدی هم تو بهترین حالت ممکنشه. همه چی خیلی پاپ میکنه جلو صورتت. سخته براتون توصیفش کنم، خودتون باید تجربه کنید و ببینید. ولی همینقدر بگم که بهترین سه‌بعدی که تو زندگیم تجربه کردم و بدون شک ارزش دیدن تو سینمای سه‌بعدی رو داره. سکانس‌های اکشن فوق‌العاده است. میزان جزئیاتی که رو هر فریم داره اتفاق میفته انقدر زیاده که باید چند بار ببینی، هر بار فوکوس کنی روی یه جاش. دنیای اواتار و موجودات مختلفی که ساختن، نهنگ غول‌پیکر، کشتی پرنده و خیلی موجودات و گیاهای مختلف که ساختن، همه عالی طراحی و اجرا شده و دیدنشون لذت بخشه. اما از نظر داستانی زیاد تعریفی نداره. احساس کردم ضعیف‌تر شده. این نه تنها بعضی جاهای داستان اصلا منطقش در نمیاد، بلکه شلخته است. فیلم اول یه پسر فلجی بود، اومد تو این سیاره بهشتی زن زیبا پیدا کرد. فیلم دوم میخواستن اساره مغز نهنگا رو بکشن تا عمر آدما رو زیاد کنن. تو این فیلم کلا انسان‌ها میخوان مهاجرت کنن به پاندورا. کامان دیگه، مگه چند سال از فیلم اول گذشته؟ تازه این کلونی کردن سیاره‌ای که میگم داستان اصلیش نیست. داستان اصلیش میشه، چون اون پسر رو مخه اسپایدر یهو وسط فیلم اوت اف نوور قدرت اینو میگیره که تو سیاره پاندورا نفس بکشه. بعد اون تازه پلن کلونی کردن شروع میشه. فیلم یه عالمه ساب استوری دیگه داره که من همین الان همه رو یادم رفته. مگه چند سال اومدن جیک سالیوان به پاندورا گذشته که اینقدر تصمیمات سطح بالا میگیرن هی عوض میشه؟ داستانش خیلی برام دور شده دیگه، نمیتونم ارتباط بگیرم. من فقط به جیک
خالی اهمیت میدم، فقط به اون کر میکنم. نمیتونم خودم رو تو هیچ کدوم از کاراکترها ببینم، ارتباط نمیگیرم. یکی از جذابیت‌های این فیلم قبیله آتیش بود. فیلم قبلی آب بود، عنوان واتر روی فیلم بود و انصافا هم آب خوبی بهمون دادن، ولی این فیلم آتیش زیادی نداره. فکر کردم میخوای تک جدید نشون دادن آتیش با جلوه ویژه خاص اوتاری برامون رو کنن و این نه، واقعا ناامید شدم. وعده آتیش و فایر رو تو عنوان فیلم بهمون دادن ولی فیلم آتیش خاصی نداره. خود شما چه درخواستی دارید؟ من درخواست آتیش. من درخواست آتیش. من فقط درخواست آتیش. قبیله اش گروه شورشی هن که اسپریچوالی پاندورا رو قبول ندارن، چون درخت مقدسشون سالها پیش توسط آتشفشان ترکیده، ارتباطشون با خدا ایوا قطع شده، اون نشنیده بیاد کمکشون. الان با ایوا اون خدای دنیا اوتار قهر کردن دیگه، با اون اسپریچوالی که نیستن، صرفا روگن، همینطوری ولن. که موضوع جالبیه ولی بازم دلیل این جدا افتادگیشون نمیشه. این تو دنیایی که لیترلی تو میتونی دم به تو وصل کنی به گلوگیا، با یونیورس و خدا ارتباط بگیری، صرفا میتونستی مهاجرت کنی 2 متر اونورتر که گلوگیا است، آتش فشان نزده، اشی نیست، دم به تو بزنی به درخت‌ها، ریلکس زندگی تو کنی. حداقل دیگه تو این فیلم میتونستن یه آرکی بخورن، حالا که اومدن جاهایی که گلوگیا هست دمبشون رو بزنن، با ایوا خدای دنیای اوتار آشتی کنن، آدم خوب بشن آخر فیلم. ولی نه، فیلم ترجیح داده تبدیلشون کنه به سری ویلن جنریک تو 100 تا فیلم دیگه هم هستن. If I cut now, do you think Ewa will come to save him? لیدرشون یه زن کاریزماتیک به نام وارنگه که اونا چاپلین نقش بازی کرده، عالی در آورده این نقش، جذاب ترین کاراکتر کل این فیلمه. قبلا تو گیم آف ترونز این بازیگر دیده بودید و بله، نوه چارلی چاپلینه. بازیگرای دیگه مثل همیشه تیم حرفه‌ای اوتارن، زوی سالدانا طبق معمول فوق‌العاده است، سم ورتینگتون جیک سالیه، استفن لنگ برای بار سوم دقیقاً همون ویلن همیشگیو بازی کرده، کیت وینزلت در فیلم دوم برگشته و سیگونی ویور یار قدیمی جیمز کامرون هم هست. میدونم انتظار از فیلم‌های اوتار زیاد بالا نیست، بیشتر بلاکباستری و جلوه ویژش مهمه و تو 2 تا فیلم قبلی هم اوکی بودم با این قضیه، ولی احساس کردم اینجا جاهای پایین فیلم بیشتر به چشم میاد. نه تنها جاهایی از فیلم میکشه و خسته کننده میشه، بلکه به شدت مشکل ریتم داره و خیلی زیادی طولانیه. فیلم قشنگ میتونه 45 دقیقه کوتاه‌تر باشه و یه سری تصمیمات داستانیش هم واقعا بد بودن. مثلا یکی که اون کارمندای نظامی تصمیم میگیره خیانت کنه که جیک سالیو آزاد کنن فراریش بدن. به حدی اون سکانس غیر قابل باوره. یعنی یه کمپ نظامی فضایی نمیتونن 2 تا آدمی که پیاده‌ان رو بگیرن، ریلکس میرن سوار اون پرنده‌شون میشن، فرار میکنن میرن. فیلم مثل 2 تا عمان قبلی سبک و خالیه. یه عالمه بازیگر متوسط و ضعیف بار سکانس‌های سنگین رو دوششونه که نمیکشن. فیلم به طور کامل پتانسیل قبیله خاکستری رو هدر داد. میتونستن به یه رستگاری برسن، همونطوری که گفتم، با خدای ایوا خدای دنیا اوتار آشتی کنن. خیلی کار جالبی میشد کرد، ولی سوزن جیمز کامرون گیر کرده دیگه. الان 3 تا فیلم آدما بد، آدما کلونیکون، پاندورا خوب، پاندورا خوب، درخت خوب، درخت خوب. 3 تا فیلم الان داریم یه چیزی رو میبینیم. تو این فیلم مقدار رو مسئله اسپریچوالیش بیشتر کار شده. حتی صورت ایوا خدای دنیا اوتار هم که نشون دادن که جالب بود، خوب ساخته بودن اونجاشو. ولی فیلم اینقدر میخواد بلاکباستری باشه، در ازای هر 10 دقیقه اکشن 30 ثانیه لور اوتار و خدای طبیعت رو بهت نشون میده. دیگه تو فیلم سوم من انتظار بیشتری از لور اوتار دارم. در مورد زمان 3 ساعت و 17 دقیقه فیلمم بعد بگم واقعا طولانی و این طولانی بودن حس میشه، مخصوصا با این داستان شلخته و نچندان جذابش. عینک 3 بعدی رو صورتت 3 ساعت خورده تو سینما باید بشینی. باور نکردنه اینکه چطور جیمز کامرون فکر نکرده مردم 3 ساعت خورده چه جوری تو اون صندلیای تنگ باید بشینن، چون سالنایی که این فیلم‌ها رو نشون میدن معمولا های اندن، جاها تنگ‌تره، همون سالنایی نیستن که بتونی پاتو دراز کنی لم بدی. صرفا اگه زمان فیلم 2 ساعت بود اوکی بود، ولی 3 ساعت و 17 دقیقه واقعا خسته کننده میشه. از نظر گیشه فیلم پایین‌ترین فروش رو نسبت به 2 تا فیلم قبلی داشته. فیلم 1.5 میلیارد فروش کرده که در نوع خودش عالیه. هر فیلم دیگه 1.5 میلیارد بفروشه موفقیت تاریخی حساب میشه، ولی چون 2 تا فیلم قبلی اوتار بالای 2 میلیارد فروختن، این فیلم اجرای شکست و پسرفت حساب میشه. قرار فیلم 4 و 5 اوتار هم ساخته بشه که ادیسپوی من نمیدونم چرا
چرا جیمز کامرون کل زندگیشو گذاشت پای فرانچایزی که اولا همون فیلم اول کافی بود، دوم با این فروش میلیاردی که داشته هیچ تاثیر فرهنگی خاصی نداشتن این فیلم‌ها. یعنی حتی یه نفرم من سراغ ندارم بگه فیلم مورد علاقش اوتار یا کاراکترهای مورد علاقش از اوتارن، در حالی که ترمیناتوری که 40 خورده سال پیش ساخته هنوز تاثیر فرهنگیش همین اوتار 3 بیشتره. خلاصه میخوان 4 و 5 هم بسازن ولی شاید خودش کارگردانی نکنه، مثل ترمیناتور 3 به بعد یکی دیگه بیاد کارگردانی کنه. در کل مثل برگر مکدونالد فیلم‌های اوتار هم مزه همیشگی رو میدن بدون تغییرات و سورپرایز و پیچیدگی خاصی. همون فرمولی که قبلا کار کرده رو یه بار دیگه ساخته، دقیقاً میدونی داری میری چی ببینی. عمرم من به فیلم اوتار سفارنش 7 از 10. بازم به فیلم اوتار دیگه دقیقاً به همون چیزی که وعده داده عمل کرده. بهترین جلوه ویژه سال که اسکار هم گرفت، بهترین تجربه 3 بعدی سینمایی، ولی داستان ساده و سنتیش که این دفعه مشکلاتش هم بیشتر شده و فرانچایزی که به نظر میرسه نسخه بعدیش حتی نتونه 1 میلیارد رو فروش کنه و مردم به نوعی ازش عبور کردن. خب اینا فیلم جدید جیمز کامرون حالا رفت 10 سال دیگه فیلم دیگه بسازه، حالا اوتار یا غیر اوتار. کارگردان کندیه، یکی بعد بهش بگی آقا لازم نیست تو هر فیلمی تکنولوژیکی بزرگ انجام بدی، صرفا فیلم بساز ببینیم. مکس آن موویز. کارگردانی سنت دیگه خیلی رفته بالا، مگه چقدر وقت داری؟ در کل امیدوارم این جو اوتار بیاد بیرون، صرفا یکم فیلم بسازه ببینیم. خیلی آدم با استعدادیه ولی دیگه سوزنش رو اوتار گیر کرده دیگه. دوستان نظرتون در مورد اوتار 3 رو بخونید، حتما برام کامنت کنید. اگه تماشای ویدیو لذت بردید ویدیو لایک کنید، کانال سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید که از اومدن ویدیو جدید با خبرتون کنه. تا ویدیو بعدی